بسم الله الرحمن الرحیم. قیامت در قرآن 28 اسم داره. یکی از این اسما یوم الحسرت. آیه کریمه اینه و انذرهم یوم الحسرت اذ قضی الامر. به نظر ما خود این آیه بسه. کسی اگر بفهمه خطاب به کیست؟ شخص خاتم، اون هم عنوان انذار، بعد متعلق انذار اسمش یوم الحسرت. بعد هم خدا میفرماید دیگه کار گذشته. ما غافل بودیم و کوتاهی هایی کردیم که اگر خدا توفیق بده شاید جبرانی بشه. وقتی حضرت خضر با اسکندر به ظلمات رسید، خضر فرمود زیر سم این اسبها چیزیست که هر کس بردارد پشیمان، هر کس هم بر ندارد پشیمان. یک عده گفتند حالا که عاقبت ندامته ما چرا زحمت به خودمون بدیم پیاده بشیم. یک عده پیاده شدن برداشتن. وقتی ظلمات تمام شد نگاه کردن دیدن زمرده. اونهایی که برداشتن پشیمان که چرا کمتر برداشتن، یک دانه بیشتر حسرتش باقیه. اونهایی هم که به کلی بر نداشتن پشیمان. و انذرهم یوم الحسره حقیقتش اینه، در این دنیا ظلماته. واقعا قرآن بهت‌انگیزه. الله ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الی النور. در این ظلمات گوهرها مخفیه. هر کس برداشت روز قیامت در حسرت چرا کم کرده. اونهایی هم که اصلا استفاده نکردن در حسرتی که قابل وصف نیست.
چون دیگه تدارک ممکن نیست. مثلا در شهادت حضرت زهرا ما می توانستیم یک آبادی دیگر رو هم منقلب کنیم، نکردیم. حسرتش برای ابد خواهد بود، چون دیگه شهادت سال گذشته برگشتنی نیست. وقت اگر در اونجا هم یک هیئت بیرون می آمد در اون ده و اسم حضرت زهرا زنده می شد، نتیجه این بود. امام ششم بیانی داره، فهم اینها و رسیدن به کنه این کلمات در حد فقهایی مثل شیخ انصاری. بیان حضرت اینه: رحم الله من احیا امرنا. این جمله از امام اون حل مشکل یوم الحسرت. اولا دعا به صیغه ماضی شده، رحم الله، نه یرحم الله، و خود این بحث مفصلی داره. نسبت تحققیه تفاوتش با نسبت ترقبیه چقدره، او بحث عمیق علمی است. اونم دعای کسی که اول علامت امام اینه: انما یعرف الامام بالعلم و اجابت دعوه. دیگه دعای او محاله رد بشه. وقت دعا اینه: خدا رحمت کرده، نه رحمت میکنه. خدا رحمت کرده کسی که امر ما را احیا کن. وقت احیا امر چیه؟ اون رحمت چیه؟ اولا رحمتی که حضرت خواسته باید به خود قرآن رجوع کرد. متن قرآن اینه: و رحمت ربک خیر مما یجمعون. اون چه تمام افراد بشر از بدو خلقت تا آخر اندوخته کنن، ارزش یک رحمت رو نداره. این رحمت رو امام خواسته، اونم برای کسی که امر اونها را احیا کن. اینه که ما تا حالا چها باختیم. سالها گذشت، شهادت حضرت زهرا خبری نبود.
و چه کارها میشد ما بکنیم و از دست رفت. حالا باید بیدار باشیم که در هر فرصتی حد اکثر استفاده رو بکنیم. رحم الله من احیا امرنا. اون حسرت به این جبران میشه، چون هر چه هست در اینجاست. اون جمعی که اصلا خلقت برای اونهاست، کسانی هستند که فانی شدن در خدا، یعنی در مقابل اراده خدا اراده رو به کلی از بین بردن. و یطعمون الطعام علی حبه مسکینا و یتیما و اسیرا انما نطعمکم لوجه الله. این نمونه کاره. و هستی ها همه فانی شده در راه اراده خدا. اینه که اون خدایی که انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، اراده شده اراده اونها. این زیارتی است که شیخ صدوق میفرماید اصح زیارات. اونو فقها میفهمن. شیخ اونم در من لا یحضر از همه زیارات این زیارت رو انتخاب کرده، اصح زیارات. وقت در این زیارت اینه ارادت الرب فی مقادیر اموره تهبط الیکم و تستر من بیوتکم. کسی که کار برای اینها بکنه، اون کار اصلا قابل تقدیر نیست. اینه که ما در حجابیم و نمیفهمیم، چون مطلب فوق ادراک ماست. اولا باید بشناسیم کار برای کیه. مثلا نیمه شعبان در پیشه. نیمه شعبان کیه؟ چه اتفاقی افتاده؟ کیست صاحب این روز؟ اصلا عقل مبهوته. امام زمان قابل وصف نیست. من خودم وقتی به این قضیه میرسم اصلا مبهوتم. سنی و شیعه و از عجایب اینه. حالا اگر خدا خواست در یک فرصتی من شرح خواهم کرد این حدیث را. حدیث اینه اصحاب او به عدد اصحاب بدر، هر یک از اونها یک شمشیر داره. اینو خوب درک کنید. اگر
نوکر این مقام رو داره، آقا مقامش چیه؟ هر یک از اینها یک شمشیر داره، بر قائمه اون شمشیر 1000 کلمه نوشته شده، از هر کلمه ای 1000 باب علم باز میشه. این مقام اصحاب امام زمانه. بعد اون جمله ای که محیر العقول اینه: لم یسبقهم الاولون ولا یدرکهم الاخرون. این 313 نفر مقامی دارن که تمام اولین یعنی که تمام اولیاء الله از گذشته و تمام اولیاء الله در آخرین، از اولین تا آخرین، همه اولیاء خدا به گرد این 313 نفر نمیرسن. این مقام اصحاب اوست. خود او کیه؟ رتبه او چیه؟ قضیه امام زمان محیر العقوله. اگر مردم بفهمن شب نیمه شعبان باید مملکت یک پارچه مستغرق بشه. در عالم همچه اتفاقی نیفتاده. وقتی پیغمبر به معرفی او میرسه، بیان حضرت اینه: المهدی من ولدی. بعد اونی که عقل رو مبهوت میکنه این دو جمله است: اسمه اسمی و کنیته کنیتی. اسم و کنیه خاتم برای احدی جایز نشده، منحسناً در حجت ابن الحسن. اسم خاتم، کنیه خاتم، اون جمله‌ای که مثل شیخ انصاری رو مبهوت میکنه اینه: اشبه الناس بی خلقا و خلقا. هر کسی روحی داره، بدنی داره. نخبه بدن و نخبه روح در عالم هستی خلق و خلق شخص اول عالم امکانه و او خاتم النبیین. بعد خود او میفرماید اشبه الناس، در تمام بشریت شبیه تر به من، هم در خلقت از جهت جسم، هم در کمالات روح از مهدی اشبه به من نیست. اینه که وصف امام زمان
فوق تصور ماست. مردم شب نیمه شعبان هنری که دارن چراغانی ولی کیه صاحب اون شب؟ شیخ توسی در مصباح المتهجد دعای شب نیمه شعبان رو که ذکر میکنه اصلا مغز هر حکیم و فقیهی رو مبهوت میکنه. تعبیری که از امام زمان شده دو کلمه است: نور کل متعلق و ضیاء کل مشرق. امام زمان نور الله، اما نور الله متعلق. امام زمان ضیاء الله، اما ضیاء الله المشرق. این بیان حجت خداست. اونم در مصباح المتهجد شیخ الطائفه شیخ توسی امام زمان اینه. سوره والشمس رو همه خوندید، والشمس و ضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها. سه کلمه پشت سر همه. اون شمس تعویلش خاتم النبیین، اون قمر امیر المؤمنین، اون نهار حجت ابن الحسن و النهار اذا جلاها. همتون تصمیم بگیرید و این کار رو هم رواج بدید. شروع کنید هر ماه بدون استثناء یک ختم قرآن بکنید و اون قرآن را هدیه به خود امام زمان بکنید. این کار بعد معلوم میشه اثرش چیه. اینا اکسیر احمره. منتها ماها وقتی بیدار شدیم که کار گذشته. من چند سال قبل به این روایت برخوردم که روایت هم سندش به حدی از اعتباره که فقیهی، اونم فقیهی که ما میگیم هر کسی نیست. ما فقیه رو شیخ انصاری میدونیم، میرزای شیرازی میدونیم، شهید اول، شهید ثانی. حدیث که ما بهش برخوردیم و عقل رو مبهوت میکنه، نتیجهش اینه کسی که عملش این باشه، یعنی هرچه میتواند قرآن بخونه هدیه کند به او. صدای قطعیش که شبه نداره اینه که کان معه، اصلا جزاش میشه معیت. بهش دیگه خبری نیست، ارزشی نداره. کسی که کارش این باشه اون چه میسر قرآن بخونه و هدیه به امام زمان بکنه، اون چه به او میدهن اینه که در دنیا و آخرت با او خواهد بود.
با او بودن یعنی چه؟ خود معیت با امام زمان. امام زمان اونه. من اراد ان ینظر الی آدم بشیز فدا انا آدم بشیز. وقتی ظهور میکنه میفرماید هر کس اراده داره آدم و شیز رو ببینه، من آدمم، من شیزم، من نوحم، من سامم، من ابراهیمم، من اسماعیلم، من موسایم، من هارونم، من عیسایم، من شمعونم، تا میرسه به اینجا من اراد ان ینظر الی محمد و علی فذا انا محمد و علی. امام زمان یعنی اساره تمام انبیا و تمام اوصیا. خدمت به او، کار کردن برای او، نشر مناقب او، بسط فضائل او، احیاء امر او، اونم در زمان غیبت او. این گوهریست که فردای قیامت یک قدم بیشتر ما میتونستیم برداریم و بر نداشتیم. علی ای حال امیدواریم خدا که اسم شماها رو در این دفتر نوشته، البته بی خود نیست، یا لقمه پدرتون بوده یا شیر مادرتون یا یک عمل صالحی داشتید که خدا انتخابتون کرده. و الا هر کسی نمیشه اسم در دفتر صدیقه کبرا بنویسه و برای اون شبی که امیرالمؤمنین آرزوی مرگ کرد اون روز اون شب رو احیا کنه. این مقامی است که قابل وصف نیست. این توفیقیه. سعی کنید اسمتون قلم نخوره و کار کنید افراد دیگرم ضمیمه کنید، چون این کارها سنگینه. این عده کمه. هرچه افراد دلسوز فهمیده که بفهمن عظمت مطلب را جلب بشن برای این کارها و هرچی این مناسبات به حد اعلا انجام بشه، اون وقت اثرش دو جاست. دو جایی که اصلا گفتنی نیست. یکی اون لحظه جون دادن، اجتمعت علیهم سکرة الموت و حسرت الفوت. اون وقته که بدون تردید یا هار همدان من یمت یرنی، هر کس بمیرد مرا میبینه، استثناء هم نداره. اون دم امیرالمؤمنین به بالین تو میاد، بعد نگاه میکنه میبینه
تو همانی که برای همسر پهلو شکسته او اینجور جون کندی، دیگه اسرائیلی نمیمون. یکی هم روز قیامت کبراست که انبیا همه میگویند وا نفسا، یک مرتبه او می آید و پیراهن غرق به خونی روی سرش می اندازه، بعد میگه یا رب شیعتی. جبرئیل نازل میشه میگه ای کنیز خدا، خدا به تو سلام میرسانه، میفرماید هر چه میخواهی بخواه که امروز به تو داده میشه. روایت اینه همون طوری که مرغ دانه ها رو جمع میکنه، شیعیان و خدمتگزارانشو اینجور جمع میکنه. این اجر عمل شماست. خلاصه قدر نعمت رو بدانید، در این راه خسته نشید و هرچه بکشید لا یصیبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة فی سبیل الله. سبیل الله چیه؟ زیارت جامعه است. انتم السبیل الاعظم و الصراط الاقوم. این عمل شما الا کتب لهم بهی عمل صالح. این اجر عمل شما. اللهم کل ولیک الحجة ابن الحسن صلواتک علیه و علی آبائه فی هذه الساعة و فی کل ساعة ولیا و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتی تسکنه ارضک طوعا و تمتعه فیها طویلا.